که این وسطش که از خراب و بیمان چشم بنابراین دو روزه مایان رو اصلا او نمیمه یه خود سر تاکسی رو خود بگیریم از برون برم پنجشنبه مثل زایده نیست ایرو پنجشنبه و جمعهش تعطیل شنبه دیگه ولی خمونون هستم بعضال لیبند چون زنجان صبح بازه ولی هم نگفتم که بعضال لیبند الان ساعت یک بسته هیچ واقعه Io frutto, io? Ah, mi giuro il sefara. ما کی تخمه Io mi morgaleto. Io do morgaleto. آخه یه هم بوسر بیان روایشون دیما دایی پنج تا شد باید پنج تا نزایستی آلمون دای پیام بایستید پیام بایستید پیام چی بسید اومه خیلی چی بدا باش بدا ای دست دانه ایا یه چیز نفرشون خوبه دامنه قسمت دست دانه روغن بابریزان داخل
رسیسی اولا یا خوش شلات کمی او بکنم برقامون هم شروع شدن و رفتن طبعا یه خورده بران سیما غلطی بنا دارم بخش نبو آنهی فشار اویمان اوضاع خیلی خرابی در دنیمش نتم ریزنش اینش کسی که اینم شیرو بید اینجا باید من خود گندم و جون رسیدان برو زنجون بیایی رسیشو بهتره باید باشو تخمه نه زرعتشو اردم صبح دانسانیشو بکنم بهشی هاشار برو بنمش یک چهره خواستم بودم بنمش استفاش این زینه تمام از خالشم و خوناده رختینی رو ول کردن باید ذرات بزنن کیف کنن ببینم تو بین نمیرو نه عادتی که نمیکنم بعد رفتن اون زرد سنده بس خال بخریم نه طبعا چند زو برانسشون شاید زو بخرم این توی ناز هفت درکن این حالا عادت نکرده نه فکر میخواد ترس دارم کم کم درست میکنم الان نمیخرم
میلیونت نمیشه بخل ما حالا اونو اولین سی که با بخران یه دونه توی خیلی واسط سری بخل ما اول من اولم این دفعه سبزی مدقل دارم اونه خوبه اولم شو خودم باش می‌بینم بعد کامل بیم خیلی خوش بودم خب این تخمنان یعنی همشونه سنان او گوشتی کنم فقط رفتیم ایران سی تو لذت باید انواع مدل و شو غذا درست کنم یعنی کبابی او گوشتی سنان قیمه فرای سبزی همه چشو ایوهی 5 تماغ درست کنم 4 روزشو مولتی دان چی تخمونه زنگ دو تخم مینن ولی خب معلوم نیست شاید نه یه جونشون دوست داره اصلا شروع کنه یکن تخمه اصلا میان غذا هم بخرن با سیکو اینگاه شهر میکنن رفتون خوش قایم بودیم یکن ها استرس دارن فجمان سشو کردیم ها باید تروبسه بزنم خودی فکر کنم تنها کشور این که ادعای کنیم اما چی داریم ولی ما موقع گرما همیشه بی وقت یعنی روزی 2 ساعت تا 3 ساعت برخلی رن حالا بسته دارن منطقه سعود یه قسمتی ما همیشه 2 ساعت نیم ای تا 3 ساعت یه هر وقتشو خواست به دکمه نیزنه دستش کن بگم سی دوست دارم 30 کیلو خم دوست داری بیا بذار کیف کن انا مسئولی همچنان برداشت شدیم تروبسی حتی شروع کنیم الان او شایل که آماده هم بزوده غذا راست کنیم برنج سوپ همه چه شده درست کنیم برم خودی درومی من بشورم نگاه گل
4 تا کارگرم بیارم این منطقه نمیتونه تمیز کنم. روزاش خرابه. چی خواهم کنم؟ خیلی سنگیه اینم مثل مونده خوری خیلی چشم کشترش کنم. یا یه مستضیف اسمی اومد و اردر رو انواسه باید کل منطقه که خود چسیف کردین تمیز کنی برد تمام یه آشغاله رو یه چه رختین باید زم شروع کرده نه چه رخت شاید هم وظیفه ما بود نه بدی به نظر ما با آخش رو تمیزش بکر اون هست کنم بیا اگه اشرف قبول کنه خواهم یه مشاوری بوی رانسیش نسی که وجر بامو زنده کنه کننده گفتم کاری باش نه فکر کنم اصلا مشکل روی روانی داره یعنی کسی که حاضری بود مثلا سیب بقیه آشپزی کنه تمیزکاری کنه همه کار انجام بده ولی نه آبان میگه خواهی زنده کنه به نظر ما مشکل داره یا بابره تیر روانپزشک یا بره تیر روانشناس اینا یعنی حاضرم خواهم هزینه شبرم ولی بره حداقل مشکلاتش حلی بود بچه علم درست تربیت اصلا خدایی بچه خوبی بزرگ کرد یعنی معیار خیلی بچه خوبیه باهوشه
به نسبت به سیل همسن سالش واقعا باهوش. یه خورده فضول است ولی خوب خیلی خوب. اما اشرف خوش به نظرم که مشکل داره. خبر این تابرم پژمان ای خنده پژمان کیف کن تر مغز کار نیکنه البته ما امرو متعذبه ما امرو قطعی کرد ما چانوش موقعی که بتسبیدین خیلی بحثی کردیم یعنی خیلی کلا اصلا نه الان کشور ما هیچ سنه مثلا اگر ما با چانوش بحثی چون چانوش با جمشید خیلی بحثی همین سنه این نفراتش پشت سر هم بیان خیلی مثلا بحث زداد داشتن الاخم هاتم همیشه یادم سر همه چی با هم الان شوخی نه که مثلا دعوا بگی ولی خدا با هم بالاخره یک کنتاچی داشتی یعنی استو بگم یه حالتی با هم زیاد خون نبیریم مثلا سر همه چی الچی دنبالی بین چی گیر بدیم ایدا الان هم چانوش ازاره خیلی هم دل میسوزستیش و بچه هم خیلی اذیتش کردم یعنی همیشه اذیتی کردم با هم اذیتی که ولی خب ماش بزرگتری هم بیشتر اذیتش کردم الان واقعا چه دلیلی داره آدم برای کرایه بده وقتی که اون نوعی بزرگی مثلا خالیه من اون دیگه چه زونی بشو بگم اصلا دنبال واقعا دنبال پیل اینه نیست یعنی اگه خواستم دنبال پیل بیمه دارد دو سه نفر زن جنسی همین رو همین دومون و بالا اصلا ندام گفتم منتظام نخونه آدم چی کنم اصلا بحثم واقعا پیل و اینه نیست امیدوارم که به خود عاقل بگم الان میخوام بگم کار اشتباه زیاد کردم اصلا آقا نه آدم خوبم کار اشتباه زیاد کردم ولی الان این شرایط آقا خونه آماده او برق گاز همه چی داره بهترین جا تجنیم بلد نیستم اگه آدم حرفه‌ای بی الان ترس بهترین باغ و امکانات رو بزنه الان مسترانی و بلد نیستم کارو نهید چانوش رفت ازاره این همه پیل ازاره هی بده 33 به خاطر چی؟ آقا بیایی رو بی 1 ریال پیل بتونی خوام فقط بینی سیخت و باسین راحت زندگی تونه اونو حالا دلیلی داره نیان امیدوارم زمان قشنگی آن رو چه راست بگن آقا چه مونه نیه مشکل موته
آتون 32 سال شد، یعنی دیگه واقعا باید زن بسونم. این کشور ما خیلی سری ما زنی سونیم. آتون واقعا وقتش گذشت، یعنی ما اصلا حرکت خوبی نیست که آدم جلوی جوی بزرگترش یا خواهر بزرگترش، حتی کشور ما هستن نه منطقه شاد سوری، حرکت خوبی نیست که جلوشو زن بسونی یا مثلا عروسی کنی و ترتیبه. ولی خب هاتون قل نسه که مثل ایران چانوش هم رسه. بیا تا بخواه هونه درست کنه، بخواه اشرف هم روزی هم میخوام اموری بیام. اشرف هاتون گو میت مشکلی نارم ایرم تا قیدومه میگه که اتاقه یا اصلا ایرم هونه بوم اگه خیلی به بالا زندگی که هاتون خوش قبول نک. حالا اخوام کلن برم و زورم که بیده، یعنی اصرارش کنم بگم سری بر عروسی که یا داخل همین دومه زندگی کن خونه و خوبی و بزرگی. اگر هم نجران این نماشن اصلا مو کار و سند داد سیل نار اصلا یا نماشی کنم قشنگ شکنه میره. امیدوارم آخره او احساسی کنم اندازه گریلی انرژی دارم با که پام درد میکنه. فقط مشکلم پام مال نیچنی رمسانس بسته شو یه ساعت نیم ورزشی کردیم تخمیه اون پیجوانسه که حال نه تا سپا فیلم میده یه رقم نزه نشست ای خواهی تو سرت کنم ما پام دردی کن تست که 14 سال که من همسن تیبیم و دیوار راست رام بالا یه پایینی آخری کنیم دوباره دیمیش دادم اون خط کنم گوشت با گوشت بسنی راست کنم بعد شو برم این معیار رو تو چی باید شاید معیار قضا میکنی راستش درست کنم هم بینم هم شو برم یه ساعتی نمیتونی چشی درست شدن اینا رفت مغازه خود رسید
برسونی بیاره چون اگه پنجشنبه بیان فرانسوی چهار رو بوده الان سه گوش فقط پیاز داریم سیب زمینی دیت سیب مجبوریم درست یا هیچ فلفل و بندبسات تنیزن وش یا خواستم برمش سیه بچیت بترنش بخرن تون نبود ساده درست شد چون باید سخت ببینی ترس بره یه جای در یه مغازه میافروش فقط داریم میسته کوچه و هم نداشت جنسلش تموم کرده لوبیا سبز خوزیم نراش فلفل دورمه خوزیم نراش بعد موقعی که هم تو گفتم و چانوش مثلا با هم بحثی کردیم واقعا از اون بحثی که مثلا بگین با هم خوب نبید نه رابطه ما هم خوبی ولی خواهی خورده ای چطور بگم اون آره شاید همه زمین سنه خورده ای با هم انگار رقابت داشتیم یه زورایی بازن آقا پژمان زحمت پیازه رو چشی کلن کارش پیاز خورد کردنه بیدن برسن ما یاد بیدم پیاز خورد کردن پیاز شاید برانسی مجبورینو نه حالا تانت چی بود سمید فلفل و عدوی و بندسار نیزنم این شرط بیرم ماشون خریدیم یعنی به درست شدیم الان نخواهیم درست شدیم این آزاد این الان سری چیزان خدا
نمیخوایم کف غذامون بسوزه، چون الان چه سوال شدیم میخواد کفش سوزه. کل بزن بریزیم سرش تمام. پژمانم قراره برای اونشون مرخصی استراحت کنین. الان برای خونادش بیان برنش. امشب میخواد استراحت کنه خلاصه. البته یه زیتر بگفتم خیابون خون با تاکسی بردیمش. یه زنزیر خونادش خواهم بیان برنش. البته 100% هم پش گفتن این دنبالت یه نونم بیان یا نه. خانواده آرامل از یه قریبی اخلاقش خیلی نیو حساب کنی یا بینین یان بعد فکر کنیم این دروی کنم. نه معلوم نیست بیان یا نه. این جمله بهتر. طبعا این چند تا برشتل مادرم خورشید را بیاورم برم این رو فقط نیستش بستم منم اما من خواستشو بیاورش. من سیت عاشقی بیلم اگه بردش و هیچی موز چیزونه میام. چند داریم؟ مستطیله خورشیدم اومد این بفرما گوش دونا خیلی آتیگین مبل بسونین و مبل استفاده کنین. این صندلی مبل اینه خیلی خوبه من قبول دارم ولی زندگی ما کلند عادت کردیم. از نظر چه بگوی کمردرد بیارم محیطیه نه اصلا مشکلی واقعا نه. یعنی مشکلی پیش نیاد. الان مبلم نه خوبه ولی حسابش بگو که الان مبل بخوام برون داخلی تو با صندلی یعنی جنس خوب بخوام بسنون که نوبون حداقل 200-300 میلیون هزینه‌شی بود و دلارم نزدیک 1800 دلار 1900 دلار که خیلی خیلی سنگینه سیمو اصلا نیترام. ولی مبل ارزون قیمت هست. مثلا همین صندلی رو الان کارچرده سیام خیلی ارزون. مبل کارچرده هم هست ولی خب آدم هونشته بخواد اگر بخواد ببینه باید چی خوبه نه لا یه زمانی بعضا خوبی بیشتر کی دست بالون بید حتما ایسونو مبلش هم میکنه. اجمانی خبره نیو دست باری برامدشون رفتم مرغ سیرانسیشون با خوش باید بابای پژمان نمبر 30 شون نخرده قابل رحمتی بخواد است دیو سلام یه ناخشی گیره مشال آتا جا یا وای زمین نیبو دست داری تبوس اختیار رشی خوبی؟ خوبی؟ پژمانه آتا جایی؟ چه خبر؟
دعا و جونه پیجمان که خواهم برن گم بیاره قربونت برم پس با تاکسی مینه؟ بده های ماشین گیرم با عزازه قربونه بزرگ رستوران بیا بشی چه دانسه؟ درد دو هم هم یک بچه خطه هواش داران خیال راحت خودتون و خدا نه یه غریبه ای که ما بگم ما شرده پژمان رفت دیگه مجبوریم ایتان فیلم بیارم یعنی او گوشت ما بی این لیموله همیشه آخر کار داره کاملا آماده ولی خود یه چسنی فیلم برداری کنه خداحافظ گوشت تو زکا خیلی باز صفر بود نباید خیلی باید بیدیم او گوشت زاب بیفتی لطا بشه شما زای پژمان خالی نوشابه نخرین خیلی ضرر داره